اینا اکبر شو اینا груз 200 را آورده اینا بردارا اومد جمع شدگیان مقصد خدا رحمت مغفرت چکنه اینا انشاءالله که همین رو ساعت 4 میپره اینا که زفار اینا حضور احمد با احمد اینا احمد برادر سادین ایرپورت. السلام علیکم برادرای عزیز، سلام علیکم با کلی مردم مسلمان. هزار رحمت کلام که دستگیری کردین برادری که دینا در این سفر بوده مونده بودم شه برادری که در چیلی از دنیا گذشته بود. دوشی هزار رحمت کلام برادر و خواهر و مادرایی که تماشا میکنه و یاردم میکنه و کمک میکنه پدلیت سمونه لایک میونه و در کامنت ها سخنای خوب منویسین. هزار رحمت کلام برادر 150,000 چند کپی گذشتگی بود. برادر سحری به ما گفتن که این پول گذشت، خواستیم که زبور ذکر کنیم محکم کنیم. هزار رحمت کلام به همتون. برادر الکای ساعت 8 یا 9 تاجیکستان مقصد برادر در تاجیکستان میرسه و به خوب میسپارن چه ان شاء الله سحر به فکرم. برای برادرای عزیز بی‌طرف نیستین، دستگیری میکنین باور کرده در بر منسین. هزار رحمت کلام برادرها. انا بعدن یک چی خواستم به شما مقصد برادر عزیز در راه سفر بدون ختم میدونین گرانیس گذاشتیم با کمپانی حاجیان برادرها. ما یک چی فقط گفتم میتونم برادر عزیز هزار رحمت به بابی حاجی که مقصد تو امروز این قدر چی دوره انا ما رفتیم اومدین سوق سالما گذشته برادرها. همین مشکلی که در راه میگن ایسوسه راستی من ندیدم مشکلی، فقط در گرانیس یک مشکلی ما زگران پاسپورت ما گم کردگی بودم الیش کردم همونجا گفتن زگران الیش کرده پدازرینی مثلا میبینم که همونجا صورت کنکشن نشون دادم مثلا ایش باید دیدن که همش یگای سراز جو یگون که من نکردن دو یگون چی نکردن کسی که زگران تا ناو کردگین ابیزات نه صورتوی کنش دام واتساپ تو تلفنتون بگیرین اصلی جو پرسیدن نشون میتی مگذری میره برای یکی از نام علیش میکنه فهمته چی مثلا پدازرید میکنه با خاطر برادر در راه رو مقصد ملیسا مان میکنه چی میکنه همش خشان یو حال میکنه. برادر عزیز به حد کمپانی خوبه با او خاطری که من رفتم برادرو خواستم با شما همین وقت توصیه میدادم مقصد میگفتم که برادرو در خدمتم برای همین خودم رفتم با چشمای خودم خواستم ببینم و چی هست چی نیست با شما نشون میدم. ان شاء الله ویدیو بسیار کردیم در راه بسیار ویدیو کردیم همش بنابرای ان شاء الله همش میپارتون شما تماشا میکنید. برای من هزار رحمت کلام برای دستگیریاتون برای لایکاتون برای سخنای در خوب در کامنتر منویسین. همتون در هزار رحمت که باور کرده دستگیری میکنین. اول دیدین خیلی مرده که در ایرپورت مقصد سور کرده رویش کیسان در ماشین های با میگم هزار رحمت کلام برای لایک میمونه و دستگیری میکنه و سخن خوب در کامنت منویسین. خداوند یار و مددگارتون. بعدا برادر عزیز یک چیز در گفتنیم در همتون یک دو درک مونای به حد حرکت کیسه در همین یوتیوب در همین پایان در کامنتری یکم سیلکش میمونم اگر امکانیت داشته باشین میدونیم همون دو داره دستگیری میکنیم به حد خوب میشه و هم ان شاء الله در خدمت خلق میشه. کانالش کانتر بخیزه ان شاء الله که برادرم در خدمت خلق خواهد بود. باقی سربلند و خانواده باشین. خداوند یار و مددگارتون. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.